خب، سلام میکنم خدمت همه دوستان عزیزی که ما رو میبینید و ممنونم از اینکه ما رو لایک و سابسکرایب میکنید. ممنونم از اینکه کامنت میذارید برامون. در درجه اول برای دوستان عزیزی که تازه به جمع ما اضافه شدن این رو باید بگم که من امین مهندسی هستم، کارشناس ارشد مهندسی سازه از دانشگاه صنعتی خواجه نصیر و این سری ویدیو یک سری ویدیوی کلاب یا همکاری بین کانال یوتیوب من یعنی مکرومایندز و کانال مهندسی زلزله در تلگرام که ادمینش جناب آقای مهندس علیرضا مقدم نژاد عزیز هستند، یکی از دوستان گرامی من که خیلی هم ارادت دارم به ایشون و در واقع این رو ما میخوایم ادامه بدیم. ASCE 722 یا آیین نامه بارگذاری آمریکا رو داریم میخونیم و داریم پیش میریم و ببینیم که به کجا میتونیم برسونیمش. قبل از اینکه ما این اپیزود رو شروع بکنیم یا این پارت رو شروع بکنیم، اینجا من اینو بگم که توی پارت 11 ما اینجا گفتیم برنز، انتشارات برنز. این دوتا آر داره، من اشتباه نوشتم، درستش اینه برنز و این در واقع اشتباهه، پیش میاد به هر حال. چون سعی میکنیم یه خورده سریعتر بریم جلو ویدیوها رو، ممکنه که این اتفاقا بیفته. رسیدیم به جایی که توی کامنتری چپتر 1 به ما گفتش که از چه استانداردهایی میتونیم در کنار استاندارد ASCE 722 استفاده بکنیم. دو تاشو که گفتیم ACI 318 یا 318، AISC 341 یا 341 و اینجا میایم به ادامهش میرسیم. AISC 360 درسته، چیه؟ Specifications for structural steel buildings، ضوابط یا مشخصات specifications برای چی؟ structural steel buildings، ساختمان های ساخته شده از فولاد سازه‌ای. اینم بدونید که نرمترین فولاد موجود فولادی است که توی ساختمان سازی ازش استفاده میشه و سایر صنایع معمولا فولادهاشون خشکتر یا سختتر از فولاد ساختمانی. دلیلش هم اینه که ما دنبال چیزی هستیم به نام داکتیلیتی یا شکل پذیری در مساله، که حالا سعی میکنم یه ویدئوی جدا راجع به داکتیلیتی و استیفنس و استرنث صحبت بکنیم که تفاوت دارن با هم و اینا رو باید ما بدونیم. متاسفانه توی کتاب‌هایی که حالا فارسی نوشته شدند یا ترجمه شدن به فارسی یه مقداری اینا رو ممکنه پس و پیش گفته باشن. AISI S100 North American Specification for Design of Cold Form Steel Structural Members، الزامات آمریکای شمالی برای چی؟ برای طراحی Cold Formed Steel Structural Members، ممبرهای اعضای سازه‌ای ساخته شده از فولاد نورد سرد یا مقاطع نورد سرد شده فولادی. American Iron and Steel Institute، انجمن فولاد و آهن آمریکا. AWCNDS National Design Specifications، درسته؟ میشه مقررات ملی ساختمان یا همچین چیزی، یا مقررات ملی دیزاین. For wood construction، برای ساختمان ها یا اجرای سازهای چوبی. American Wood Council AWC. AWCSDPWS Special Design Provisions for Wind and Seismic. میدونید که یه چیز من بهتون بگم، یکی از اینجوری، حالا اینطوری نگم، این شکلی بگم، به جای میخواستم بگم که عقب افتاده است آیین نامه سازی چوبی، ولی خب درست نیست با این ادبیات بگیم. آیین نامه سازی چوبی آخرین آیین نامه است که براش ضوابط طرح لرزه‌ای اومد. چرا؟ چون بیشتر بار باد حاکم بود. میبینید اینجا زده چی؟ اینجا زده for wind and seismic. به این نتیجه رسیدند که میشه ساختمان های چند طبقه ساخت و حتی به مید رایز و های رایز رفت، یعنی به میان ارتفاع و بلند ارتفاع یا مرتفع، ساختمان های مرتفع تر رسید با مقاطع چوبی. ضوابطی داشت و به این نتیجه رسیدن که برای ضوابط لرزه‌ایش هم بهتره که وقت گذاشته بشه، ولی خب به هر حال جزء آخرین سازه هایی بود که در واقع رفتن سمتش. یعنی سازه های بتونارمه و فولادی ضوابط لرزه‌ایشون خیلی سریعتر رفتن دنبالش و در آوردن. SEI ASCE. SEI چی بود؟ یه بار گفتم Structural Engineering Institute.
مؤسسه مهندسی سازه یه ساب دیویژنی از ASCE هست، مثل یک اداره میمونه، یک مثلا معاونت میمونه، یک دفتر میمونه اینجوری. Specifications for design of cold form stainless steel. این هم در واقع مال ASCE راجع به cold formed ها، درسته؟ و دیگه چی میگه؟ specifications for aluminum structures. یه چیزی بگم، این خیلی مهمه. این کلمه آلومینیوم، فلز آلومینیوم، تلفظ بریتیشش چیه؟ aluminium. تلفظ آمریکایی چیه؟ aluminum. به خاطر همین من اگر یا گفتم aluminum یا گفتم aluminium، هر دوتاش درسته. TMS 402 Building Code required for masonry structures. The Masonry Society. در واقع میشه چی؟ میشه جامعه بنایی، سازه بنایی. این هم در واقع مال بیلدینگ کد میسنری هست، سازه های بنایی است. TMS 602 Specification for Masonry Structures. The Masonry Society. خب این بیلدینگ کد ریکوایرمنتسشه احتمالاً. این در واقع مشخصاتی که باید یک masonry structure داشته باشد. میرسیم اینجا. Performance based procedures. Section 1313 introduces alternative performance based procedures that may be used in lieu of the procedures of section 1311 and 1312 to demonstrate that a building or other structure or parts thereof has sufficient strength. خب چیز خاصی نگفته، گفته آقا من اومدم چیکار کردم؟ توی سکشن 1313 روش جایگزینی رو گفتم که پرفورمنس بیس هم هست، یعنی روش عمل کردیه که میتونه استفاده بشود. اینجا یه اصطلاح میندازه in lieu of the فلان چیز. in lieu of the something یعنی به جای something. میگه شما میتونی این رو به یک روش جایگزینی در سکشن 1313 وجود دارد، روش عمل کردی هم هست. That may be used in lieu of the procedures که میتونه به عنوان جایگزین پروسیجرهای سکشن 1311 و 1312 برای نشان دادن این که ساختمان شما یا سازتون و قطعاتش یا پارتهاش به اندازه کافی مقاومت دارند به کار میره. These procedures are intended to parallel the so-called alternative means and procedures that have been contained in building codes for many years. میگه اینو ما گذاشتیم به عنوان یک روش موازی یا یک روش در واقع جایگزین در کنار روش‌های معمولی که در دیزاین کدها برای سالیان سال بود که وجود داشت. Such procedures permit the use of materials, design and construction methods that differ from the prospective requirements of the building code or, in this case, of the standard, that can be demonstrated to provide equivalent performance. میگه ممکنه سازت فرق بکنه. یه متریال خاصی رو دارید استفاده میکنید. مثلا میگم فرض بفرمایید یک دکل خاصی رو داریم در قطب شمال طراحی میکنیم. یک دکل مهم مثلا مخابراتیه و حتما باید این دکل همواره سر پا باشه و آپریشنال باشه. همیشه بتونیم از اون دکل استفاده کنیم. اما یه مشکلی داریم. اگر شما بیاید دکل رو از فولاد طرح بکنی، از فلز کلا طرح بکنی، فلزات در سرما احتمال ترد شدنشون و در واقع کاهش شکل پذیریشون موجوده. درسته؟ بنابراین ممکنه که شما بگید من به جای فلز از پلیمر استفاده میکنم، از PVC استفاده میکنم، از فیبر کربن استفاده میکنم، از FRP استفاده میکنم، هر چی. یه متریالی که تو کدهای عادی راجبش صحبت نشده. میگه اگر همچین شرایطی برخوردی میتونی از روش‌های پرفورمنس بیس استفاده بکنی. دیگه چی؟ جایی که مقرراتی واسش وجود نداره. مثلا همون دقیقاً قطب رو مثال زدم، مثال جالبیه. وقتی خیلی هوا سرد میشه یا خیلی هوا گرم میشه مثل بیابان‌ها میبخشید، ممکنه رفتار مصالح شما از لحاظ حالا مثلا بگیم کریستال لول، یعنی لول بلوری، یا مولکولر لول مولکولیشون فرق بکنه و این تعمیم پیدا بکند به مکانیک ماکرو سیستم. ببینید ما یه دونه ماکرو سیستم داریم، درسته؟ ماکرو. یه دونه مایکرو داریم، درسته؟
تجربه، پیپرها و ریاضیات و آزمایش‌ها و شبیه سازی‌ها ثابت کردن که شما می توانید از سیستم‌های مایکرو به یک سری ویژگی‌های در رفتار مکرو برسید. مثلا مقالات جناب آقای دکتر دلفانی، یکی از اساتید گرامی دانشگاه صنعتی خواجه نصیر رو میتونید مطالعه کنید. مقاله های آقای پروفسور شجاع، دانشگاه صنعتی شریف، دانشکده عمران رو میتونید مطالعه کنید. این دو بزرگوار کسانی هستن که توی مایکرو مکانیکس کار میکنند و اطلاعات خیلی دقیقی از مایکرو سیستم های مصالحی دارن. مقاله های این دو عزیز رو میتونید مطالعه بکنید و راجع به اینجور مسائل خیلی صحبت کردن که ممکنه شرایطی وجود داشته باشد که در واقع مسائل شما رفتار مایکرو سیستمش در واقع مشکل پیش بیاد براش و متفاوت باشه با چیزی که معمول دیزاین کد هاست. و اینجا دقیقا همینو داره میگه اگر همچین اتفاقاتی افتاد، دید چیزی که لازمه، الزاماتی که لازمه توی بیلدینگ کد نیست، شما میتونی از روش‌های پرفورمنس بیس استفاده بکنی و اونجا تقریبا میتونی به equivalent performance برسی، یعنی به پرفورمنس معادل برسی. Such procedures are useful in that they permit innovation and the development of new approaches before the building codes and standards have an opportunity to provide for these approaches. یه حرف قشنگ داره میزنه، میگه بعضی وقتا سری سیستم های سازه‌ای به ذهن شما میرسه. مثلا یه سیستمی بود مطالعه میکردم اخیراً، میگفتش که ما بیایم ابر ستون، مثلا هایپر کالم یا سوپر کالم درست کنیم، یه ستون خیلی بزرگ توی سازه درست بکنیم و کل وظیفه اتلاف انرژی و جذب انرژی و همه چی و پایداری اینا رو بنزیم گردن این. میگه بعضی وقتا شما سیستم سازه‌ای ابداع میکنید که توی کد راجبش اطلاعات نیست و کدها هم خیلی طول میکشه تا بیان اون سیستم رو ادپت بکنن و راجبش بیان برای شما استاندارد بنویسن و این باعث میشه که شما نتونی استفاده بکنید درسته از اون سیستم. روش پرفورمنس بیسد اومده که شما بتونید از این در واقع سیستم های ابداعی هم بتونید استفاده کنید قبل از اینکه الزاماتی براش در کدهای آینده بیاد، چون میدونید که طول میکشه. همین ASCE 7 یه چیزی هولوش 6 سال اینتروال داره، بعضی وقتا شده 6 سال، بعضی وقتا شده 7 سال که بین نسخه‌هاش فاصله هست و طول میکشه که ورژن جدیدش بیاد. به خاطر همین بهتره که ما توی سیستم های جدید از روش های performance based استفاده بکنیم. In addition, these procedures permit the use of alternative methods to certain special structures which may not be covered by the code. نه حتی میگه که ما سازه هایی رو داریم، درسته، برای سازه های خاصی داریم which may not be covered by the code که تو کد اصلا راجع به اینا صحبت نشده. But by means of their occupancy, use or other features can provide acceptable performance without compliance with the prospective requirements. میگه ولی اینا توی اون روش پرفورمنس بیس وقتی طرحشون میکنید میبینید که میتونن acceptable performance رو برای شما provide کنن، تهیه بکنن، درسته؟ و احتیاجی به compliance یا در واقع تطابق با prescriptive requirements نیست. اینو من اگه پرسپکتیو گفتم اشتباه، پرسکریپتیو یعنی تجویزی. میگه بعضی وقتا شرایطی وجود داره که شما طرح تجویزی نمیتونید بکنید، سازتون خاصه، بنابراین اجازه داده میشود که طرح عملکردی بکنید که به پرفورمنسی برسید که برای رسیدن به اون پرفورمنس هیچ نیازی حتی به تطابق با روش‌های تجویزی نیست. خیلی قشنگ. The procedure in section 1313 are intended to apply to all hazards specified in the standard. میگه که پروسه هایی که توی سکشن 1313 گفتیم برای تمامی خطرهایی که مشخص شده در این استاندارد میتونه به کار بره. Some chapters of the standard have specific provisions for performance-based design for that specific load or environmental hazard while others do not. میگه برای بعضی از بارهای خاص و شرایط طبیعی خاص ما چپتر جداگانه performance-based design درست کردیم، ولی بعضیاشون هم ندارن این چپتر، بعضی از اون بارها و اون هازاردها. The lack of performance-based design provisions within a chapter should not be taken as a prohibition on the use of performance-based procedures for that specific load or environmental hazard. میگه اگر دیدی در چپتری، مثلا چپتر باد مثال،
نمیدونم. تو چپتر بعد البته پرفورمنس بیس دیزاین گفته، ولی فرض کن نگفته بود. میگه اگر تو چپتری برای بار خاص، برای یک environmental hazard خاص دیدی که هیچ حرفی از performance based provisions زده نشده، این به معنای ممنوع بودن یا prohibition performance based design نیست. میگه اگر صحبت هم نکردم بازم اجازه داری این کار انجام بدید. The reliability of a proposed design does not need to be evaluated when the standards design procedures in section 1311 and 1312 are applied. میگه دیگه شما نمیخواد reliability چک بکنید اگر دیزاین پروسیجر هایی که تو سکشن 1311 و 1312 رو اپلای کرده باشید. However, when performance-based procedures are used, the reliability achieved for these proposed design should be consistent with the target reliability stipulated in section 1313. میگه اگر performance-based design استفاده کردی، پروسه های performance-based design استفاده کردی، حتما باید تارگت reliability هایی که در سکشن 1313 رو گفتیم مد نظر قرار بدی و سازی شما باید اون رو پاس بکنه. Alternative design methods have a range of implementation levels. میگه که روش هایی که ما گفتیم به عنوان روش جایگزین دیزاین، روش های جایگزین برای طراحی ساختمان ها، رنج کاربرد متفاوتی دارن. Such methods are addressed in standards or best practice guidelines that address performance-based design goals and methodologies that incorporate the fundamental basis of reliability analysis. میگه این متدها، همه این روش‌ها توی استانداردهای دیگر گفته شده، راجبشون صحبت شده و اون استانداردها هم حتما استانداردهایی هستند که توشون performance-based design goals وجود داره، اهداف طراحی عملکردی وجود داره و متدولوژی هایی وجود داره که چیکار میکنه incorporate the fundamental basis of reliability analysis، که از اینطور بگم از مبانی تحلیل قابلیت اطمینان دارن استفاده میکنن. که اون استاندارد هایی که performance based design دارن چیکار میکنن؟ از اصول reliability analysis استفاده میکنن یا تحلیل قابلیت اعتماد یا قابلیت اطمینان بسازه. A minimum level of alternative design would involve standard design procedures with analysis based on the requirements of section 1313. میگه مینیمم لول این طراحی جایگزین که از اون متدهای جایگزین قرار استفاده بشه، میگه که شامل استاندارد دیزاین پروسیجرز، درسته؟ یعنی همون محاسبات رو شما انجام میدید، منتها تحلیل هاتون چیه؟ بر اساس الزاماتی است که توی سکشن 1313 گفته شده. For example، مثال زدم. A building that exceeds the code limits for building height could be designed with applicable codes and standards, and member demand and capacities would be checked to determine their adequacy for design loads and conditions. میگه که ممکنه یه دونه در واقع ساختمان شما بسازید building that exceeds the code limits for building height که محدودیت هایی که تو کد گفتیم راجع به ارتفاع رو پاس نمیکنه، مثلا ارتفاعش بیشتر از اون محدودیت هایی که وجوده. میگه اینو میتونید چجوری دیزاین کنید؟ could be designed with applicable codes and standards، با کدها و استانداردهای اپلیکیبل میتونید دیزاین بکنید. and member demand and capacities would be checked to determine their adequacy for design loads and conditions. که همچنان میتونی استفاده بکنی کپاسیتی ممبر هات رو در واقع چک بکنی و با چک کردن اونها adequacy رو باید دیترمین کنی. میتونی استفاده بکنی از این استاندارد. For seismic design, the provisions of the ASCE 41 standard of the guidelines for performance-based design of tall buildings, Peer 2010, were either calibrated by structural performance level or were demonstrated in a comparison with the prescriptive design methods to provide reliabilities equal to or better than those given in table 132. میگه که برای طرح لرزه‌ای در زمانی که شما دارید طراحی بر اساس عمل کرد میکنید، الزاماتی که در واقع گفته شده الزامات چیه؟ ASCE 41 خب که
کالیبره شدن یا اینکه میگه were either calibrated by structural performance level، میگه یا بر اساس performance level ساز کالیبره شدن، اون در واقع پروویژن ها تنظیم شدن، یا بر اساس چی demonstrated in comparison with prescriptive design methods to provide reliability is equal or better than is given in table following. میگه یا در واقع همراهشون کردیم با prescriptive design methods، با روش های طراحی تجویزی، یعنی طراحی عادی، که reliability هایی به ما بدن که برابر باشه یا بهتر باشه نسبت به چی؟ اون target reliability های جدول 1 3 2. دیگه چی؟ Flood load factors in ASCE 7 may not achieve the reliability targets of table 131. میگه ذرائب باری که برای بار فلاد یا سیل استفاده میشه در ASCE 7 ممکنه بعضا نرسونه به تارگت ریلایبیلیتی هایی که توی جدول 131 گفتیم. For structures in the 100-year coastal flood zone, the load factor of 2 was based on a beta value of 2.5. میگه برای سازه هایی که توی زون یا منطقه سیل 100 ساله قرار گرفتن، فاکتور لودمون 2 بر اساس بتای 2.5. این هم میگه من از این کتاب برداشتم، مهتایت آلفا، یا از اون مقاله برداشتم. rather than 3 به جای اینکه 3 باشه. For structures not in the coastal zone, the load factor of 1 reflects the prescriptive minimum 100-year flood elevation for still water flooding. Thus, this flood has a 1% annual chance of being exceeded, which is essentially of a beta of 1.3. میگه که برای ساختمان‌هایی که توی اون منطقه خطر سیل نیستند یا مینیمومن، چیکار میکنیم؟ لود فاکتور 1 میگیریم. لود فاکتور 1 میگیری به معنای دوره بازگشت سیلی است که در واقع سیلی است که 1% شانس اتفاق افتادن در سال دارد. خب و این رو اگر بخوای حساب کنی بتاش 1.3 میگه for risk category 3 and IV structures no reliability analysis has been performed. برای سازه هایی که دارای ریسک کاتگوری 3 و 4 هیچ reliability analysisی انجام نشده توی این استاندارد. یعنی فرضش بر اینه که شما نمیتونی هیچ وقت اینا رو ریلایبل در بیاری. یعنی داره میگه من این همه دارم تاکید میکنم، با این همه استانداردهایی که من دارم، با این همه پروویژنز و الزاماتی که من دارم، سازه ریسک کاتگوری 3 و 4 شما already همینطوری در واقع اوور دیزاین در میاد. بازم دارم میگم reliability analysis has not been performed. درسته؟ No reliability analysis has been performed. یعنی میگه من فرض رو بر این گذاشتم که اگر ریسک کاتگوری 3 و 4 بود reliability نداریم. فرض بر اینه که میریزه یا کلاپس میکنه یا فیلیر داره. For storm events greater return period, the flood hazard expands both in spatial extent and in depth. میگه که برای ساختمان هایی که تحت storm event ها هستن، یعنی تحت در واقع طوفان هایی هستن با greater return period، یعنی در واقع با دوره بازگشت بزرگتر، the flood hazard expands both in spatial extent and in depth. میگه flood hazard افزایش پیدا میکنه، درسته؟ expands در واقع گسترش پیدا میکنه، both in spatial یعنی به صورت فضایی، extent ابعادش، and in depth. for those در واقع در عمق هم مطرحه. چرا؟ چون ممکنه که مثلا فرض کنید سازه شما خیلی خوب دیزاین شده باشه اما سیل باعث یه اتفاقی میشه بهش میگن liquefaction، حالتی، البته من مهندس ژئوتکنیک نیستم، باز بعد از یک مهندس ژئوتکنیک این رو بپرسیم، ولی اونطور که یادمه به این صورت بود که liquefaction یعنی این که در واقع خاک شما انقدر رفتارش شبه سیال میشه به خاطر اینکه آبش زیاده که در واقع باعث میشه که سازه روی خاک شما لیز بخوره و حرکت‌های ناگهانی داشته باشه. و در واقع این دپث که داره میگه در عمق، میگه منظورش اینه در بارگذاری سیل ما باید اینجور مسائل رو هم در نظر بگیریم. For those structures that and components of structures that were not subject to the prescriptive flood design requirements, any design resistance depends on that imparted from design for other hazards.
میگه اگر نرسیدی به در واقع prescriptive flood design، یعنی مثلا ساختمون شما شامل این شرایط نشد، خب دیزاین رزیستنس شما در واقع به چی بستگی داره؟ other design for other hazards، شرایطی که از سایره در واقع برای طرح برای سایر هازارد ها یا خطرها در واقع برگرفته شده. Extraordinary events arise from service or environmental conditions that are not covered in the remaining chapters of ASCE 7. میگه شرایط خارق العاده ای که گفتیم extraordinary events، میگه شرایطی هستند که در سرویس یا به صورت محیطی رخ میدن، خب و در آیین نامه ASCE 7 وجود ندارن، راجبشون صحبت نشده. Such events are characterized by a low probability of occurrence and relatively short duration. اینجور موقعیت های خارق العاده رو ما چیکار داریم میکنیم؟ ما با این روش کرکترایز میکنیم، میگیم ویژگی هاشون اینه: low probability of occurrence دارن، یعنی احتمال پایین رخداد دارن، and relatively short duration، و مدت رخدادشون هم خیلی نسبتا کوتاه. While the occurrence of any of these events may cause damage ranging from local failure to incipient collapse, their occurrence is difficult or impossible to characterize statistically from current knowledge and data. میگه ببین، درسته که این اتفاقات extraordinary باعث فیلیر در جا یا کلاپس در جا میشن، خیلی خطرناکن، اما انقدر در واقع خاص این شرایط و رخداد اونها با دانش آماری که ما داریم، current knowledge و دیتای کرنتی که ما داریم، سخت کرکترایز کردنشون. یعنی من نمیتونم بیام یه دوره بازگشت آتش سوزی برای یک ساختمان در نظر بگیرم، واقعا کار سختیه. designing for low حالا اینو اینم بگم، آتش سوزی جز extraordinary events حساب میشه، ولی راجبش یه خورده صحبت شده توی ASCE 7. اینم میخواستم بگم. Designing for low probability, high consequence events requires an approach that addresses the unique risks posed by such events and recognizes that performance-based approaches often will be used for dealing with them. میگه اگر برای شرایط low probability high consequence event دارید در واقع دیزاین میکنید، یعنی چی؟ یعنی شرایط بسیار با احتمال کم و با عواقب خیلی بزرگ دارید دیزاین میکنید. میگه که یه اپروچی لازم دارید، یک روشی لازم دارید برای حل مسئله که این رو آدرس بده. یعنی چی؟ یعنی ببینه، یعنی در نظر بگیره، لحاظ بکنه توی طراحی شما ریسکی که در واقع این ایونت ها میتونن داشته باشن. و معمولا چیه؟ روش های performance based بیشتر. Accordingly, Table 135 and Section 25 are based on scenario approach, in which the structural design criteria are based on conditional reliability targets given the occurrence of extraordinary event scenarios identified by the design team and provided by the authority having jurisdiction to achieve structural performance that is essential for public safety. میگه در همین جهت چیکار میتونید بکنید؟ میتونید مراجعه بکنید به تیبل 135 و سکشن 25 که توشون سناریو اپروچ گفته شده، روش های کیس بای کیس، یعنی بر اساس کیس، بر اساس شرط، یعنی خاصه در واقع کیسی، in which که در اون structural design criteria are based on conditional reliability targets. در واقع شاخص طراحی شما، کرایتریای طراحی شما چیه؟ بر اساس conditional reliability target، یعنی هدفمون در واقع بر اساس قابلیت اطمینان شرطی مورد نظر یا مورد هدف given the occurrence of extraordinary events identified by the design team، که این در واقع توجه میکنه به اون extraordinary events که قرار اتفاق بیفته و اون ایونت ها رو کی تشخیص میده؟ کی شناسایی میکنه؟ design team. و کی approve میکنه؟ کی تایید میکنه؟ authority having jurisdiction. که تاش به چی برسیم؟ to achieve structural performance that is essential for public safety، که به پرفورمنس یا عملکرد سازه‌ای برسیم که اون عملکرد یا سطح عملکرد یا لول عملکرد
برای ایمنی عموم یا اجتماع essential لازم است، ضروری است. The target reliabilities in table 135 are consistent with the discussion of conditional reliabilities in section 25. In section C25, but have been expanded to cover the 4 risk categories in table 151. درسته؟ میگه target reliability هایی که تو تیبل 135 وجود داره، درسته؟ میخوند are consistent with، میخونن با چی؟ conditional reliability هایی که تو سکشن C25 گفتیم، یعنی کامنتری چپتر 2. But have been expanded to cover the 4 risk categories in table 151. ولی گسترششون دادیم که به 4 تا ریسک کاتگوری که راجبشون صحبت کردیم در جدول 151 هم بخوره و اونها رو هم ادرس بکنه یا در واقع لحاظ بکنه. The reader، میگه خواننده، is directed to section C25 for a detailed discussion of these reliability considerations. میگه من به شما پیشنهاد میکنم برید C25 رو ببینید که اونجا detailed discussion وجود داره برای این reliability considerations، یعنی اونجا بحث مفصلی وجود دارد در رابطه با چی؟ این ملاحظات reliability. The alternative procedures of section 1313 may be used to demonstrate adequacy for one or more design loads, while the standard procedures of section 1311 and 1312 are used to demonstrate adequacy for other design loads. میگه که adequacy for design load یعنی چی؟ یعنی در واقع کفایت سازی شما در برابر بارهای طراحی رو توی سکشن 1313 اگر میخواین نگاه بکنی این برای چند تا بار طراحیه، ولی این 1311 و 1312 برای چیه؟ برای یه سری بارهای طراحی که خاصن فقط، یعنی تک بار طراحی، این در واقع برای چند تا بار همزمان. For example, it is relatively common to use the alternative procedures to demonstrate adequate earthquake, fire, or blast resistance, while the standard prescriptive procedures of section 1311 and 1312 are used for all other loading considerations. میگه مثلا شما میتونی از اون سکشن 1311 برای کنترل همزمان چیا استفاده بکنی؟ بار زلزله، آتش، انفجار، مقاومت در برابر انفجار، blast resistance استفاده کنیم، ولی برای بقیه لودها باید بری سراغ 1311 و 1312. The alternative procedures of section 1313 are intended to be used in the design of individual projects rather than as the basis for broad qualification of new structural system products of components. میگه سکشن 1313 بیشتر برای دیزاین پروژه های تک به کار می رود، به جای تا اینکه rather than به عنوان در واقع یک بیسی برای qualification new structural system باشد. یعنی شما ازش میخواید استفاده بکنید برای اینکه یه سیستم سازی جدید رو کوالیفای بکنید، کیفیتش رو مشخص بکنید یا در واقع این رو ارزیابی بکنید. این سکشن 1313 برای این کار خوب نیست. در واقع میگه طراحی عملکردی است برای سیستم های سازی که موجودند. اگه سیستم سازی جدید دارید میخواید طراحی عملکردی بکنید، از سکشن 1313 نباید استفاده بکنید. دیگه چی؟ Procedures for such qualifications are beyond the scope of the standard because the limited number of the test data required in section 13132 are not appropriate for the application of new materials in a structural system or the development of prefabricated structural assemblies intended for general widespread use in structural systems. میگه به خاطر اینکه در واقع این scope is beyond the standard میگه این کار qualification is beyond the scope of the standard، از محدوده هدف این استاندارد خارج از دورنمای ما بیرونه، یعنی خارج از محدوده این استاندارد، خارج از حوصله این استاندارد. Because the limited number of test data required in section 13132 are not appropriate. میگه به خاطر اینکه ما توی سکشن 1312 توضیح دادیم که بخوای این کارو بکنی چجوری باید انجام بدی، qualification new structural system، ولی اونجا تست دیتا لازم داری ولی تست دیتا limited number، یعنی میزانش کمه.
و این میزان کم is not appropriate مناسب نیست برای چی؟ application of new materials in structural system or the development of prefabricated structural assemblies intended for general widespread use in structural systems. میگه میتونی باش کوالیفیکیشن انجام بدی. در دو مورد نمیتونی این کارو کنی. یک، متریال جدید بخوای استفاده بکنی از این سکشن نمیتونی استفاده بکنی. دو، اگر بخوای بری سمت ساختمان های پریفاب یعنی prefabricated یعنی پیش ساخته، اون موقع هم باز از این سکشن نمیتونی استفاده بکنی. دیگه چی؟ A more robust level of testing is needed for new materials or structural assemblies for general use. Section 1313 requires demonstration that a design has adequate strength to provide an equivalent or lower probability of failure under load than that adopted as the basis for the prescriptive requirements of the standard for buildings and structures of comparable risk category. این جمله رو ما معنی نکردیم. No. A more robust level of testing میگه یه در واقع روش یا لول آزمایش کردن روباست تر لازمه، یعنی استخواندارتر، پدر مادردارتر، اصولی تر، درست و حسابی تر، قابل اطمینان تر. روباست همه این معنی رو داره. در واقع یک واژه جنرال، واژه تخصصی هم نیست. A robust level of testing is needed for new materials or structural assemblies for general use. میگه لول بهتری از تستینگ لازمه برای اینکه شما بتونید اپروف کنید استفاده از متریال جدید و یا در واقع structural assemblies. assembly وقتی داره میگه یعنی سرهمبندی سازه‌ای، منظورش پریفابه، ساختمان‌های پیش ساخته شده. پریفاب اینم بگم اینم در نظر بگیرید. یه واژه‌ای من گفتم پریفاب. پریفاب این شورت فرم چیه؟ prefabricated پیش ساخته. تو آمریکا به این میگن پریفاب، کوچیکش میکنن دیگه، کوتاهش میکنن. مثلا یه کلمه از veterinarian، حالا اینجا نمی‌نویسم. veterinarian یعنی دامپزشک، با وی نوشته میشه، VET veterinarian. و هر کس که دامپزشکی بهش میگن he's a vet، مثلا اون شخص وته یعنی دامپزشک، کوتاهش میکنن. یا refrigerator، یخچال رو میگن فریج مثلا، میخوان کوتاهش میکنن. اینم همونه. ما اگر جایی گفتیم هی در ادامه قطعا خواهیم رسید به جاهایی که لازم بود و قطعا خواهیم گفت پریفاب. خواستم اینجا توضیح بدم که بدونید که پریفاب وقتی میگیم منظورمون چیه. میگه سکشن 1.3 چیه؟ demonstration میخواد از شما سند و مدرک میخواد. برای چی؟ that a design has adequate strength، که طرح شما یا یک طرح، حالا یه طراحی که انجام شده، مقاومت کافی دارد. برای چی؟ to provide an equivalent or lower probability of failure، که در واقع میزان احتمال پایینتری برای فیلیر یا شکست به دست بدهد. تحت چی؟ under load than that adopted as the basis for the prescriptive requirements of the standard for buildings and other structures of comparable risk category. درسته؟ میگه که شما یا طرح پریسکریپتیو میکنی، طراحی تجویزی، بنابراین مجبوری بری ریسک کاتگوری تعریف کنی برای ساختمانت، 1 2 3 4 هر کدوم که ساختمانت جزء اونا بود یا سازت جزء اونا بود، و در واقع به یک probability failure میرسی، تاش احتمال شکست میرسی. میگه بعضی وقتا داری چیکار میکنی؟ از سکشن 1.3 استفاده میکنی، این پرفورمنس بیس دیزاین که براشون استانداردی وجود نداره و مدل شما، اون مدلی که ساختید و دیزاینی که در واقع ساختید، دیزاینی که کردید، محاسباتتون باید این رو دمونستریت کنه، باید این رو نشون بده که چی دارید؟ adequate strength دارید، مقاومت کافی دارید برای اینکه به یه لول احتمالاتی شکست معادل همون چیزی که راجع به سازه هایی که براشون طراحی پرسکریپتیو نیازه میرسید، که برای اونها در واقع ریسک کاتگوری و اینا تعیین میکردید. Tables 131 and 1.3-2 and 1.3-3 summarize performance goals expressed in terms of target reliabilities.
associated with protection against structural failure that approximates those notionally intended to be achieved using the design procedures of section 2.3. میگه که جداول 1.3.1 1.3.2 و 1.3.3 جمع‌بندی میکنن، سامرایز میکنن چی و پرفورمنس گولز رو، اهدافی که ما داریم، یعنی در واقع اون لول های عملکردمون رو، که این لول های عملکرد یه مدلی بیان شدن expressed in terms of target reliabilities، در واقع به عنوان یا اینطوری بگم به نمایندگی از performance goals، در واقع performance goals رو به شکل target reliability بیان کردیم، بر حسب target reliability بیان کردیم که این target reliability چیه؟ associated with protection against structural failure، که همراه هست با یا ربط دارد به protection against structural failure، حفاظت در برابر فیلیر سازمان. That approximates those notionally intended to be achieved using the design procedure section 2.3، که در واقع اون روش هایی که توی سکشن 2.3 رو گفتیم و اون پرفورمنس لول هایی که گفتیم رو برای پرفورمنس لول نه، اون اهداف دیزاینی که برای پرسکریپتیو دیزاین داریم برای سازه های عادی که طراحی تجویزی میشن رو در واقع اینجا داره یه جورایی انگار تقریب میزنه، اون اهداف رو هم توی سکشن 2.3 گفتیم. خب اینجا ما این رو اجازه بدید که من براتون ببندم. خیلی متشکرم که ما رو تماشا کردید. حتما ما رو لایک و سابسکرایب بکنید، برای ما کامنت بذارید و کامنت هاتون رو همه رو خودم میخونم، پاسخ میدم. اگر از یوتیوب میبینید، لینک کانال مهندسی زلزله رو در دیسکریپشن این ویدیو این زیر براتون میذارم و حتما به کانالشون سر بزنید و از مطالب خوبی که میذارن استفاده بفرمایید. خیلی ممنونم که ما رو تماشا کردید.